آره خیلی جالبه این آقای قزوینی. ما اول که این شبکه باز شد، اون اول میدونید شبکه ما اول شبکه اهل بیت علیهم السلام اول تأسیس شد، بعد شبکه ولایت بعد از ما جهانی شد. شبکه ولایت بعد از شبکه اهل بیت علیهم السلام جهانی شد. این آقای قزوینی چون قبلا در شبکه سلام اونجا برنامه داشت، این از خودش خیلی توقع داشت که شبکهش اگر جهانی بشه و دیگر فوراً این خیلی سر و صدا میکنه و خیلی مثلا چی میشه. خب این دیگر نیت داشت که شبکهش جهانی بشه و پولم خرج کرد و اینا. اما شبکه ما قبل از او آمد پخش ما آغاز کردیم و ما نیت ما نبود که با او رقابتی داشته باشیم. اما وقتی که شبکه ما پخش شد، خلاصه او که شبکه او بعد از ما شروع شد، اصلا او کسی توجه بهش نکرد، اصلا هیچ موجی ایجاد نکرد. این خیلی ناراحت بود. من در اون زمان برنامه‌ای داشتم در کفر ابوبکر و عمر، این را گفتم اینا کافره. قزوینی خیلی ناراحت شده بود. آمده بود اون زمان ما در قم دفتر داشتیم. من خودم در قم نبودم، من خودم آمریکا بودم، در قم یک دفترکی اونجا بود. آمده بود به مدیر شبکه اونجا زنگ زده بود. او بنده خدا میگفت دو ساعت مغز مرا خورد قزوینی. میگفت که الله یاری چرا گفته که ابوبکر و عمر کافرن؟ اونا مسلمان بودن. خدا شاهده. اون زمان پول ایران خوب هم بود. خود قزوینی و اون مدیر شبکه ما گفته بود که اگر الله یاری ثابت بکنند ابوبکر و عمر کافرن، من 2 میلیون تومان به او جایزه میدم. این اینقدر دلش پر بود، محکم بود که ابوبکر و عمر کافر نیستن که حتی برای ما جایزه تعیین کرده بود. بله این اینقدر مرد نادانیه، فاسد العقیده هست.